یه غذای لذیذ و خوشمزه، کله گنجشکی. سلام، به کانال ما خوش اومدین. تصمیم گرفتیم غذاهای محلی شهر ایران عزیزمون رو داخل برنامه‌مون بذاریم و بعضی روزها این غذاهای خوشمزه رو درست کنیم. یک پیاز درشت رو رنده می‌کنیم یا توی غذا ساز میتونین پوره کنین. توی یه ظرف مناسب گوشت چرخ شده‌مون رو که حدود 350 گرم هست و میندازیم و پیاز رنده شده‌مون رو بهش اضافه می‌کنیم. حالا نصف قاشق چایخوری زردچوبه و کمی فلفل سیاه و نمک میزنیم و یکم مخلوط میکنیم. امروز روز اول شروع غذاهای ایران خوشمزه‌مونه. از تهران شروع کردیم، کله گنجشکی تهران. امیدوارم روز خوبی داشته باشیم و تا آخر این ویدیو با ما همراه باشین. الان 2 قاشق غذاخوری آرد نخودچی به گوشتمون اضافه میکنیم و خوب ورز میدیم تا چسبناک و یک دست بشه. برای درست کردن این غذا میتونید از گوشت مرغ هم استفاده کنید. اگه به جای گوشت قرمز از گوشت مرغ استفاده کردین، اول مرغاتون رو تکه تکه کنید و بعد چرخ کنید. دیگه بقیه مراحلش مثل همین روش انجام میدید. در نهایت مایه جذاب کوفته قلقلی ما به صورت منسجم و یک دست آماده میشه. حالا کمی از مایه گوشتمون رو به شکل کاملا گرد و به اندازه یه گردو جدا میکنیم و بهش شکل میدیم. اندازه هر کدوم از گردالیا اندازه گردوه. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمونو که کلی غذاهای فوری و خوشمزه که با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی. بعد از اینکه تمام گوشتا به شکل قلقلی در آوردیم، میریم که سرخ کنیم. یه تابه مناسب روی حرارت قرار میدیم، توش روغن میریزیم و اجازه میدیم که روغن به خوبی داغ بشه. کوفته قلقلی هامونو توی تابه داغ شده به خوبی سرخ میکنیم تا همه جاش برشته بشه. این غذا به دلیل وجود پروتئین وعده مناسب و مقوی و لذیذ هم برای کودکانه هم برای بزرگسالان. اگه هنوز عضو کانال ما نشدین، دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگ اعلام ها رو فعال کن تا از دستورهای پخته بعدیمون با خبر بشین. خب حالا یه پیاز داریم که به شکل کاملا ریز و نگینی خورد میکنیم. این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید و ما رو بهشون معرفی کنید. ممنونیم. الان 3 عدد سیب زمینیمون رو به صورت مکعبی خورد میکنیم. برای حمایت از ما لایک و کامنت فراموش نشه. حالا سیب زمینی هامون رو داخل یه ظرف میریزیم و میریم که بشوریم و بذاریم خشک بشه تا برای سرخ کردن آماده بشه. خب گوجه فرنگیمون هم آماده کنیم، بعد بریم برای سرخ کردن و بقیه پختمون. 4 عدد گوجه داریم که توی غذا ساز پوره میکنیم یا میتونید گوجه ها رو رنده کنید. بریم که سس غذامون رو آماده کنیم. توی یه تابه کمی روغن میریزیم و پیازامون رو توی روغن تفت میدیم. تا پیازامون تفت میخورن و آماده میشن، بریم سیب زمینی هامون رو سرخ کنیم. توی تابه مناسب یکم روغن میریزیم و اجازه میدیم که روغنمون یکم داغ بشه. حالا سیب زمینی ها رو توی روغن میریزیم تا سرخ بشه. الان پیازمون سبک شدن و بهش نصف قاشق چایخوری زردچوبه میزنیم و کمی فلفل سیاه. مخلوط میکنیم تا ادویه هامون با پیاز کاملا یک دست بشه و خامی ادویه ها به خوبی گرفته بشه.
حالا یه قاشق غذاخوری رو به گوجه فرنگی به پیازمون اضافه میکنیم و اجازه میدیم تا رو به گوجه فرنگیمون به خوبی تفت بکنیم و عطر خامی اون کاملا گرفته بشه. تا وقتی رو به گوجه تفت داده میشه بریم سراغ سیب زمینیمون. خب سیب زمینی هامون سرخ شدن، حالا از تابه در میاریم. حالا رو به گوجه فرنگیمون خوب تفت داده شده. پوره گوجه‌مون رو بهش اضافه میکنیم و اجازه میدیم که به خوبی تفت داده بشه. خب الان گوجه هامون آماده شده. یکم نمک بهش میزنیم و یک کمی روغن هم بهش اضافه میکنیم و مخلوط میکنیم. بعد از سرخ شدن و طبخ کامل گوجه فرنگی ها، کوفته قلقلی های سرخ شده‌مون رو بهش اضافه میکنیم. حالا سیب زمینی های مکعبیمون هم اضافه میکنیم. یکم آب اضافه میکنیم که بستگی به سلیقه شما داره. اگه میخواین غذاتون پر آب باشه 1 لیوان، اگه میخواین غلیظ باشه نصف لیوان آب جوش اضافه کنید. من چون میخوام غلیظ بشه نصف لیوان آب جوش اضافه کردم. درب تابه رو ببندید و اجازه بدید به مدت 20 دقیقه مواد با هم به خوبی بپزه و طعم همو به خود بگیرن. برای طعم دهی به این غذا بر اساس ذائقتون میتونین از آب قوره، آب لیمو یا آب نارنج استفاده کنید. غذای لذیذ و سنتی ما آماده است. میتونید با برنج یا نون میل کنید که پیشنهاد من با نون است. ممنون که همراهمون بودین. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید. خوشحال میشیم که همراهمون باشین. نوش جانتون.